سلام. Merci for the invitation to come. ممنونم که منو دعوت کردید که بیام خدمتتون باشم. I want to share with you tonight about MCRS. من میخوام امروز راجع به کاری که انجام میدم با شما یه سری اطلاعات در اختیارتون بذارم. I want to start by talking about God's heart for people. قبلش میخوام راجع به قلب خداوند برای مردم با شما صحبت میکنم. And then how MCRS responds to people who are on the move and in need. و بعدش هم میگه چجوری MCRS همون جایی که ایشون کار میکنن چجوری با توجه به کلام خداوند برای مردم خدمت میکنه. I was in Luke today. در لوقا امروز I'm not sure how much I can say before you just finish a sentence. Okay. Yeah. It's different with different people. In Luke 21, Jesus is telling about people, the state of the world. در لوقا 21 که عیسی مسیح با مردم جهان صحبت میکنه. The disciples are wondering when he's going to be put on the throne. شاگردانش سوال میکنن که چه موقع است که قراره روی صلیب بره، چه موقع است که قراره به قبر بره. He says there's going to be a time of great difficulty. عیسی مسیح بهشون میگه که یک زمان خیلی سختی خواهد اومد. In Luke 21, he says, on the earth, nations will be in anguish. And در لوقا 21 میگه که در زمین زمانی خواهد رسید که and perplexity at the roaring and tossing of the sea. زمانی خواهد رسید که همه مردم در زمانهای خیلی سختی رو قرار سپری بکنن. People will faint from terror, apprehensive with what is coming on in the world. اتفاقات خیلی وحشتناکی قرار بیفته و مردم خیلی در شرایط خیلی سختی قرار میگیرن. I have to read the news every day from the United Nations. من وقتی که از سازمان ملل اخبارش رو مرتب هر روز دنبال میکنم to stay fresh with what is happening in the world. که بدونم چه اتفاقاتی توی دنیا داره میفته. At MCRS we have people from over 35 different countries. در این جایی که من کار میکنم MCRS ما تقریبا مردم رو از 25 نقطه در جهان میگیریم. They have come to Canada seeking refuge. که وارد کانادا میشن و به عنوان پناهنده درخواست میکنن. And when I read the United Nations news and I listen to other news, I understand why. وقتی که من اخبار رو دنبال میکنم متوجه میشم که چرا این مردم دنبال جایی هستن که پناهگاهشون باشه. Our world is in upheaval and forcing people to be on the move in ways they never asked for. واقعا میفهمم که چقدر شرایط سخت شده که باعث میشه که مردم از جایی که زندگی میکنن بخوان فرار بکنن به جورایی. This is not new to the journey of humankind. واقعا این چیز جدیدی نیست برای بشریت که داره اتفاق میفته. In the beginning, God created a garden that was to be home. در ابتدا خداوند یک باغی رو خلق کرد، درست کرد که قرار بود خونه انسان‌ها باشه. It wasn't long before people were displaced from that home because of the choices that they made. از زمان خیلی کوتاه بیشتر نبود که انسان‌ها از اون باغ جدا شدن به خاطر تصمیم اشتباهی که خودشون گرفتن. There would be further breakdown and displacement in their family as brother would fight against brother. بعد کم کم دیدیم که چقدر اتفاقات ناگواری حتی بین خانواده‌ها افتاد که برادرها حتی با هم جنگ می‌کردن. One would become a wanderer, one would lose his life. یک نفر از برادرها که زندگیش رو از دست داد، یک نفر که قاتل شد. In all of this displacement, God promised to be with people. در حتی در همه شرایطی که به وجود اومد توی این مشکلات باز هم خداوند قول داد که با انسان‌ها خواهد بود. Throughout the scriptures, we would see a people on the move, dealing with conflict and hostilities and broken relationships. و در کلام مقدس می‌بینیم که چجوری باز هم انسان‌ها در طول زندگی‌هاشون چقدر با مشکلات زیادی دست و پنجه نرم کردن با شرایط خاصی که توی زندگی‌هاشون به وجود اومد.
And yet God was promising to stay with them no matter where they were, longing for them to come home. اما خداوند همچنان قول داده بود که با اونها باشه و اونها لحظه به حال خودشون رها نکنه تا اینکه به خونه خودشون باز برگردن. We have a homecoming God who believes in welcome. ما واقعا در خونمون یک خانواده‌ای رو داریم که یک خدایی رو داریم که همیشه به ما خوش آمدگویی میگه و ما رو دعوت میکنه که پیشش برگردیم. And we live at a time now where we remember that God came to be amongst us. میدونیم که خداوند بین ما اومد به خاطر اینکه با ما باشه. Yet he himself did not experience welcome. اما خب به عنوان خدا هیچ وقت شرایطی رو که برای ما فراهم میکنه به عنوان یک شخص تجربه نکرد. Not only in the bigger picture of being rejected by those around him, نه به عنوان یک تصویری که توسط افرادی که دور و برش بودن رد شد، but in the very personal, tangible, day-to-day rejection. بلکه به عنوان یک شخصی که در هر ثانیه از زندگی تجربه کرد روی زمین رد شد به وسیله کسی که باهاش بودن. In Luke chapter 7, he is the guest of somebody in his home. در لوقا باب 7 به عنوان یک مهمان به یک خونه وارد میشه. And as he is welcomed by someone that is rejected by that host, به وسیله یک نفری که در اون خونه رد شده خوش آمدگویی میشه. he turns to the host who had all of the position and influence and opportunity. به طرف اون میزبانی که تمام شرایط و تمام موقعیت توی زندگی رو داشته رو میکنه. And said, "You've not welcomed me. و به اون میگه که تو من رو خوش آمدگویی نکردی. You did not give me water for my feet. تو پاهای من رو نشستی. You did not give me a kiss. تو با من رو بوسی نکردی. You did not put oil on my head." و روغن بر سر من نریختی. All actions of welcome. تمام اون چیزایی رو که یک نفر باید خوش آمدگویی بشه، Not just a hello, how are you? نه فقط یک سلام علیک معمولی، But to come under the roof and under the refuge of the host. بلکه وارد شدن به اون خونه و به عنوان یک مهمان پذیرای بودن از اون شخص. And so we have a Jesus who loves us. پس ما عیسی مسیح رو داریم که عاشق ماست. And knows what it's like to not be welcomed. و این رو میدونه با تمام وجود که چجوریه وقتی که یک کسی خوش آمدش نگه وقتی وارد جایی میشه. In fact, even more to know what it means to be insulted and not welcomed at all. و کاملا هم میدونه که چقدر سخته وقتی که در جایی باشه و انسان مردم اونجا اون رو اذیت کنن و اصلا دوست نداشته باشن که اونجا حضور داشته باشه. The world that we live in today is a world of offense and insult and lack of welcome. واقعا دنیایی که ما زندگی داریم می‌کنیم دنیای پر از چیزایی که واقعا باعث میشه که انسان‌ها رو خوش‌آمدگویی نکنن، پذیرا نباشن، مرتب اونها رو رد بکنن. It's a world that denies that God is longing for us to have a home. و دنیایی که رد میکنه خداوندی رو که ما رو دعوت کرده، ما رو خونده که در این جهان زندگی بکنیم به عنوان یک خونه. And to one day bring us all home to be with him, to be restored to the garden. و به ما این رو قول داده که در انتهای یک روز همه ما رو در یک جا به عنوان یک خونه جمع میکنه و ما رو خوش‌آمدگویی میکنه و پذیرای ما خواهد بود. And so every day we have an opportunity to show the God that we follow as a God of welcome. و هر روز ما این فرصت رو داریم که همچین خدایی رو که پذیرای ما هست به تمام وجود رو دنبال بکنیم. And that's what MCRS is all about. و این چیزی هست که ما در MCRS دنبال میکنیم. Because when you don't experience welcome from the very people you should, you become a refugee. وقتی که برای همین هست که وقتی اون مردمی که به عنوان پناهنده اینجا قبول میشن، مردمی هستن که در جایی که زندگی میکردن پذیراشون نبودن. So from MCRS's perspective, a refugee is someone who has been rejected by those that should have welcomed them. پس دیدگاهی که ما در MCRS داریم دیدگاهیه که ما مردمی رو حمایت میکنیم که به عنوان یک شخص در جایی که زندگی میکردن پذیراشون نبودن و ردشون کردن. Just have some pictures of lack of welcome. این چند عکسی که اینجا میبینید اون انسان‌هایی که رد شدن و پذیراشون نبودن توی کشورشون. And we remember that no matter what, refugees
are first and foremost people that matter. و ما در تو ذهنمون باشه که پناهنده ها اولین و مهمترین افرادی هستند که مهمن برای این کشور و باید اهمیت بهشون داده بشه. The people that we meet every day are people who have dreams, fears, and good reasons to laugh and to cry. انسان‌هایی که ما هر روز باشون در تماس هستیم افرادی هستند که یک سری آرزوها دارن، یک سری ترس‌ها درصد دارن و دلیل‌های خوبی هم برای خودشون دارن که خوشحال باشن یا که بخوان ناراحت باشن. The one big thing that makes them different is they were not safe to stay where they were living, and they've come a long way, hoping they will be safe to live amongst us. چیزی که اونها رو متفاوت می‌کنه نسبت به بقیه انسان‌ها اینه که اونها احساس امنیت نمی‌کردن در جایی که زندگی می‌کردن. برای همین هم یک مسیر طولانی رو طی کردن تا به جایی بیان که احساس امنیت بیشتری رو بکنن. There's another definition that the world uses that is important for us at MCRS, and that's the legal definition. و ما یک تعریف خیلی مشخص و قانونی داریم از پناهنده که در MCRS رو دنبال می‌کنیم. So, from a legal perspective, a refugee is defined as a person who is outside his or her country of nationality and is unable to return due to a well-founded fear of persecution because of his or her race, religion, nationality, political opinion, or membership in a particular social group. یک تعریف قانونی که ما از پناهنده ها داریم افرادی هستند که از کشورشون خارج شدن به خاطر اینکه و توانایی رو که به کشورشون برگردن ندارن. و این به خاطر ترسیه که به خاطر عقاید مذهبیشون یا اینکه به خاطر فرهنگشون، به خاطر عقاید سیاسیشون و به خاطر اینکه جزء گروه‌های خاصی بودن که در اون کشور مورد قبول نبودن از کشورشون خارج شدن. This is the definition that we have to work with in our work. این تعریفیه که ما باید در MCRS در سر کارمون باهاش کار می‌کنیم مرتباً. Because that's the definition by which a person's claim for refugee status here in Canada will be accepted or rejected. و این تعریفیه که در کانادا به عنوان ما قبول شدیم و برای اونهایی که درخواست پناهندگی می‌کنن متوجه به این تعریف اونها رو یا قبول می‌کنیم یا رد می‌کنیم. There are three main categories of refugees in Canada: government-assisted, private-sponsored, and refugee claimants. سه گروه مختلف پناهنده در کانادا هستند. یک گروهی که به وسیله دولت کمکشون میکنه برای پناهندگی، گروهی که به وسیله اسپانسرهای خصوصی به عنوان پناهنده قبول میشن و گروهی که به صورت شخصی درخواست پناهندگی میدن. In keeping with our traditions in Canada, our country accepts between 10,000 and 14,000 refugees each year, with a couple of years ago being a bit of an exception with 25,000 brought. با توجه به تعریفی که ما در کشورمون داریم، ما سالانه تقریباً بین 10,000 تا 14,000 پناهنده رو قبول می‌کنیم که سال گذشته یه مقداری فرق داشته و 25,000 نفر رو قبول کردیم به عنوان پناهنده. This is actually a very small number given our population size. ولی در مقابل جمعیتی که در کانادا زندگی می‌کنن یک جمعیت خیلی ناچیزیه. With our population at almost 36 million, the refugees, people who have come to Canada as a refugee or gained refugee status, only make up about 149,000 people across the entire country. جمعیت کانادا در حال حاضر حدود 36 میلیون نفر هست که جمعیتی که به عنوان پناهنده تا به حال در کانادا قبول شدن حدود 150,000 نفر هستند که خیلی تعداد کمیه نسبت به جمعیت کلی کشور. So one of the things that we deal with at MCRS is people's perception of how many people are coming as refugees.
و چیزی که ما روی این مسئله کار می‌کنیم در MCRS تعداد نفرهایی که به عنوان پناهنده سالانه قبول می‌کنیم. There's a lot of fear that we are taking in so many. همیشه این ترسی وجود داره که نکنه ما این تعداد خیلی زیادی پناهنده رو قبول می‌کنیم. And yet really we are taking so few. اما خب در اصل تعداد خیلی کمی هستن که مورد قبول واقع میشن. More than half of the refugees that come to Canada are selected somewhere else outside of Canada for settlement here, and they come as a government-assisted refugee. تقریبا بیشتر از نصف افرادی که به عنوان پناهنده در کشور کانادا وارد میشن، افرادی هستند که در کشورهای غیر از کانادا مقیم بودن و توسط دولت از اون کشورها به عنوان پناهنده وارد میشن. Everybody who gets refugee status has had to make an application for that status somewhere. و افرادی که از این طریق به عنوان پناهنده قبول میشن باید یک فرم‌هایی رو برای پناهندگی در یک خارج از کشور کانادا پر بکنن. It doesn't matter where in the world they are or if they're here in Canada, they have the same process. و هیچ فرق نمی‌کنه اگه بیرون از کشور هستن یا در داخل کشور کانادا هستن، یک پروسه قانون رو طی می‌کنن. A government-assisted refugee will come and will have permanent residency and a work permit in hand when they arrive. افرادی که به وسیله دولت حمایت میشن برای پناهندگی وقتی که وارد کشور میشن، برگه اقامت دائمشون رو با خودشون دارن و اجازه کار و فعالیت دارن در کشور. Their challenge will be to learn the culture, the language, and get settled in a very short period of time. فقط تنها مشکلی که دارن اینه که بعد در زمان خیلی کوتاهی فرهنگ و زبان کشور رو بتونن یاد بگیرن و بتونن با شرایط کشور خودشون رو وفق بدن. The government will provide support for 1 year. دولت براشون یک امکانات رو برای 1 سال امکانات ارتقا رو فراهم میکنه. And for many 1 year is not long enough. و برای خیلی اون 1 سال زمان خیلی کوتاهی است، زمان مناسبی نیست. Our partner reception house in Waterloo ما یک مکان در واترلو داریم. works with government-assisted refugees, and many of them struggle after 1 year. که مخصوصا با افرادی که توسط دولت حمایت میشن، پناهنده که توسط دولت حمایت میشن کار میکنه و بعد از 1 سال اونها رو رها میکنه که واقعا 1 سال زمان خیلی کوتاهیه برای حمایت از این افراد. Others are resettled in Canada through the private sponsorship and are referred to as PSRs, or privately sponsored refugees. یک گروه دیگه هستن که توسط اسپانسرهای خصوصی به عنوان پناهنده قبول میشن که بهشون گروه‌های PSR میگن. The number of people who can be privately sponsored each year is limited by the government. این افرادی که توسط اسپانسرهای خصوصی پناهنده میشن توسط دولت باید تعداد محدودی باشن. One of these limits is applied by also limiting the relationships that can be sponsored. و یکی از محدودیت‌ها محدودیت اینه که اون طرفی که اسپانسر میکنه چه رابطه و چه رابطه خانوادگی با اون شخص داره. That means many families remain separated for way too long. و این باعث میشه که خیلی از خانواده‌ها برای زمان خیلی طولانی از هم جدا بمونن. Some will remain separated for the rest of their lives. و حتی ممکنه تا آخر عمرشون از هم جدا باشن. Both GARs and PSRs have had their claim for status approved outside of Canada from either within their country of origin or from a refugee camp or a holding center in another country. دو گروهی که راجبشون صحبت کردیم افرادی هستن، پناهنده‌هایی هستن که پناهندگیشون در خارج از کشور کانادا قبول میشه و این افراد میتونن در کشور خودشون باشن یا در کشوری که به عنوان یک پناهنده در کمپ‌های پناهندگی به صورت موقت مقیم هستن. Once they have that status, they are eligible for resettlement. وقتی که پناهندگیشون مورد قبول واقع میشه اجازه این رو دارن که در این کشور مقیم بشن. It becomes a matter of finding a country that will take them. و این خب کانادا یک از کشورهایی که میتونه اونها رو دریافت بکنه به عنوان پناهنده. Some wait for 5 years, 7 years, even 20 years to be received by another country. بعضی ممکنه 5 سال، 10 سال، حتی 20 سال صبر کنن تا به وسیله یک کشوری به عنوان پناهنده مورد قبول واقع بشن، قبولشون بکنن. In Canada, again, there is a limit on the number of people that can come to Canada each year. در کانادا همونطور که گفتیم تعداد افرادی که به عنوان پناهنده میتونن وارد بشن تعداد محدودیه سالانه.
For next year, that number is 300,000 people. برای سال آینده عددی که قرار دادن 300 نفر هستش. 300,000 نفر. But of that 300,000, only about 25,000 can be refugees of any kind. ببخشید 3,000 نفره و که از اون 3,000 نفر 2,500 نفرشون فقط به عنوان یک پناهنده میتونن وارد کشور بشن. So there won't be many people coming. پس تعداد زیادی نیستن که بتونن وارد کانادا به عنوان پناهنده بشن. We're glad when they do come though. حالا وقتی که میخوام بیان چه اتفاقی میفته. So then there's the refugee claimant. حالا گروهی که درخواست پناهندگی میدن چه گروهی هستن؟ And that's who MCRS works with. و اینها گروهی هستن که به صورت مخصوص MCRS باشون کار میکنن. A refugee claimant is someone who has made it to Canada on their own. اونایی که درخواست پناهندگی میدن افرادی هستن که به تنهایی خودشون تونستن وارد کشور کانادا بشن. And they begin the process for getting refugee status once they are here. و وقتی که وارد کانادا میشن شروع میکنن انجام پروسه درخواست برای پناهندگی رو. They are also in a separate group than that 300,000. و این گروه جزء گروه جدایی هستن، شامل اون 3,000 نفر نمیشن. And treated very differently than all other groups seeking to come to Canada. و خیلی به صورت متفاوت با این گروه نسبت به گروه‌های دیگه برخورد میشه. Our government recognizes that they are in a unique situation. دولت اینا رو در شرایط خیلی خیلی خاصی تصور میکنه. Whereas many government-assisted and private-sponsored refugees are coming because of a generalized condition in their country. افرادی که گروه‌هایی که راجعشون صحبت کردیم همون گروهی که توسط دولت حمایت می‌شدن و گروهی که توسط اسپانسرهای خصوصی حمایت می‌شدن گروه‌هایی بودن که دولت به اونها به چشم افرادی نگاه می‌کنه که توسط به خاطر مشکلات کلی از کشورشون خارج شدن. A refugee claimant is coming because of a personal attack on them. اما افرادی که عدد درخواست پناهندگی می‌کنن افرادی هستن که به خاطر مشکلات شخصی که در کشورشون داشتن وارد اینجا شدن. That means they also have the added burden of proving that they are personally being targeted. برای همین اونها ترس اینو دارن که ببینن که آیا واقعا قبول میشن به خاطر مشکل شخصی که به خاطر اون از کشورشون خارج شدن یا نه. And that if they were to be returned to their country, they would be harmed or imprisoned or even put to death. و اگه در انتها رد بشن مجبور بشن به کشورشون برگردن ممکنه اذیتشون بکنن که در زندان بکننشون که بکشنشون. And so again we have a legal definition that they must align to as a person who has fled their country and is asking for protection in another country. We don't know if they are a refugee or not until their case has been decided. ما مشخصاً یک تعریف قانونی داریم که باید این افراد شامل این تعریف بشن که ما بتونیم به عنوان یک پناهنده قبولشون کنیم و این تعریف این رو میگه که این افراد از کشورشون فرار کردن و دنبال یک جایی میگردن که یک کشوری میگن که اونها رو حمایت بکنه و ما مشخصاً ما نمیتونیم بگیم که درخواست اونها به عنوان پناهنده مورد قبول واقع میشه تا اینکه راجبشون تصمیم گرفته بشه در انتها. They apply either at arrival or once they are in Canada. وقتی که به محض اینکه وارد میشن به کانادا یا اینکه به محض اینکه وارد کشور شدن میتونن درخواستشون رو اعلام بکنن درخواست پناهندگیشون. If they come to a port of entry like an airport or a ship or are on land at the with their car and they come to a point of entry, that is one way. The other, that's called a border claim. وقتی که وارد اون وسیله نقلیه حالا هواپیما، کشتی یا هر طریقی که میخوان از وارد کشور بشن اگه اون زمان درخواستشون رو بدن میتونیم اون درخواست مرزی برای پناهندگی. If they come between border points or if they have come on a visa for another reason and realize they cannot go back while they are still here, that's called an inland claim. اما وقتی که وارد کشور میشن مثلا بر فرض مثال از طریق ویزا وارد کشور شدن و در اون موقع است که میفهمن که نمیتونن به کشورشون برگردن اگه اون موقع درخواست پناهندگی رو بدن اون درخواست اسمش درخواستی که در داخل کشور داده میشه برای پناهندگی. A border claim, they have 15 days to get their application in to make their claim.
درخواست مرزی که راجع به صحبت کردیم درخواستی که فقط 15 روز زمان دارن تا کل فرمای درخواستشون رو پر بکنن برای پناهندگی. An inland claim, they have more time because they've already been here. اما درخواست پناهندگی در کشور داده میشه مثلا زمان بیشتری دارن چون که در کشور هستن. When it's at the border, staff there or others will direct refugee claimants to organizations like MCRS to get help with making that claim. اون افرادی که در مرز درخواست پناهندگی رو میدن توسط افرادی که اونجا هستن در فرودگاه یا هر بالاخره افرادی که اونجا هستن بهشون یک سری کمک‌ها رو میدن که به سازمان‌هایی مثل MCRS که ما هستیم دستشون می‌کنن که بهشون کمک کنن برای پر کردن فرم‌هاشون. More than half the people we work with have come through the border point. بیشتر نصف افرادی که باشون کار می‌کنیم از این طریقه که وارد کشور میشن. So what do we do? حالا ما چه کار می‌کنیم؟ As I was sitting there listening to the worship, my friend here offered to translate so that I could understand what was being said. وقتی که ما داشتیم پرستش می‌کردیم من بهشون پیشنهاد دادم که براشون ترجمه بکنم پرستش‌ها رو. And now she's translating for me so that you can understand what I'm saying. حالا دارم ایشون رو برای شما ترجمه می‌کنم حرفشون. You can imagine coming from a country and be given pages and pages of documents that are only in English or French. تصور کنید افرادی که وارد کشور میشن صفحات خیلی زیادی رو بهشون میدن فرم‌هایی که فقط به زبان انگلیسی نوشته شده یا زبان فرانسه. And having no way of understanding what those pages say. و اون افراد به هیچ وجه نمیتونن متوجه بشن که اون صفحات چه چیزی رو نوشته و چه چیزی رو داره بهشون میگه. So what MCRS does is help people with their actual claim process. و کاری که MCRS میکنه کاری که به این افراد برای پر کردن این فرم ها کمک میکنه. So we help them understand the language on the paper. بهشون کمک می‌کنیم به زبانی رو که در اون صفحه و در اون فرم ها نوشته رو متوجه بشن. And we help them provide the information that is being asked for. و بهشون کمک می‌کنیم که اون مدارکی رو که لازمه برای درخواستشون به ما بدن رو چجوری فراهم بکنن. That means we have interpreters like this when they are meeting with one of our caseworkers. براشون مترجم‌هایی رو قرار میدیم که بتونن راحت وقتی با ما دارن صحبت می‌کنن. It means we also need translators to help translate documents. و همینطور ما خودمون هم مترجم‌ها رو نیاز داریم که مدارکی رو که اونها دارن به ما میدن رو ترجمه بکنیم. We also have staff that research what's going on in the country of origin. و یک افرادی رو داریم که تحقیق می‌کنن که راجع به اتفاقاتی که در کشورهایی که اونها ازشون میان پیش میاد. And to help people gather the evidence needed to prove their claim. و به اونها کمک می‌کنیم که مدارک لازمی رو برای که لازم دارن که درخواست پناهندگیشون مورد قبول واقع بشه رو چجوری جمع‌آوری بکنن. This can be newspaper reports or police reports or eyewitness accounts. اینها میتونه یک سری شاهدهایی باشه که میتونن پیدا بکنن یا خبرهای از طریق روزنامه‌ها باشه یا اینکه یک سری مدارک مشخصی که بتونه صحبت‌هایی رو که میکنن رو به ما مشخصاً اعلام بکنه. It also means gathering the information that our government says is true about that country. و این همینطور شامل مدارکی میشه که کشور ما میگه که باید ارائه بدن برای اینکه مشخص بشه که آیا حرفشون درسته یا اشتباهه. They are required to write down a lot of detail. اونها لازمه که یک سری مسائل به صورت خیلی جزئی برای ما بنویسن. 10 years of employment history. بر حسب مثال 10 سال سابقه کارشون رو. All of the members of their family and their birth dates. تمام افرادی که در خانواده‌شون هستن و با تاریخ تولدهاشون. And the specific details of why they need safety. و جزئیاتی رو که به ما بگه که نشون بده که چرا اونها نیاز به یک امنیت دارن. Everybody we work with has been deeply hurt. همه افرادی که ما باشون کار می‌کنیم خیلی شدیداً آسیب دیدن. They have been traumatized and they are scared. خیلی اذیتشون کردن و خیلی می‌ترسن. So while we don't counsel them, we do care for them. و ما واقعاً برای اونها می‌جنگیم و برای اونها می‌ایستیم. And where needed, we will refer them for counseling. و اگه لازم باشه اونها رو به یک سری مشاورها معرفی می‌کنیم.
Or sometimes I personally will meet with them to develop a safety plan to keep them well while they are here. من هم گاهی اوقات شخصا باهاشون ملاقات می‌کنم و تا یک سری برنامه‌ها رو براشون بریزیم که وقتی که اینجا هستن چجوری احساس امنیت بکنن. Unlike government-assisted refugees and private-sponsored refugees, refugee claimants do not have any resources readily available. برعکس افرادی که از طریق دولت حمایت میشن یا از طریق اسپانسرهای خصوصی حمایت میشن، افرادی که شخصا اعلام پناهندگی میکنن مشخصا اطلاعات کافی رو ندارن برای اینکه چه میتونن کجاها استفاده بکنن برای اینکه این اطلاعات رو به دست بیارن. They may or may not have had businesses or bank accounts back in their country of origin, but they can't access those resources here. و حتی ممکنه که حتی شما حساب‌های بانکی یا چیزهای مشخص رو در کشور خودشون نداشته باشن که بتونن به اونها دسترسی داشته باشن از کشور کانادا. So the first few months here can be very, very hard for them. برای همین چند ماه اولی که در کانادا هستن ممکنه خیلی براشون ماه‌های خیلی سختی باشه. This is where we also help with what we call settlement support, community building, and education. و از زمانی که ما بهشون کمک می‌کنیم تا یک جایی رو حمایت می‌کنیم که یک جایی رو مقیم بشن، در یک سری کامیونیتی‌ها قرارشون میدیم و بهشون امکانات تحصیل رو میدیم. Settlement support includes getting Ontario Works or a work permit. برای حمایت کردن برای یک مکان میتونه شامل حمایت کردنشون باشه که بهشون اجازه کار در اونتاریو رو بدیم. And finding them a place to live if they have no one to stay with. و جایی رو برای زندگی براشون پیدا کنیم اگه کسی ندارن که باهاش بتونن زندگی بکنن. One of the greatest examples of welcome is what MCRS offers. یکی از مثال‌های خیلی قشنگی که ما اینها رو پذیرا هستیم کاری که MCRS انجام میده. We have a network of about 24 homes that will take in the people that we are helping. ما تعداد زیادی مکان داریم برای افرادی که وارد میشن به عنوان پناهنده که اونها رو در این مکان‌ها قرار میدیم. This is not just as a tenant, but as a member of the family. و اینجا جاهایی نیستن که بخواد به عنوان مستاجر مقیم بشن، بلکه به عنوان بخشی از اون خانواده ما اونها رو پذیرا هستیم. People care for them and treat them like one of their own. و این افرادی که اونها رو به اونها قرار میدیم افرادی هستن که اونها رو به عنوان مثل یک شخص خانواده باشون رفتار میکنن و به اونها رو کاملا مثل یک فردی از اعضای خانواده خودشون پذیرا هستن. They're with them for meals, they care for them, they listen to them long into the night. با اونها هستن، با اونها غذا میخورن، به درد و دلهاشون گوش میدن و کل روز و شب رو باهاشون سپری میکنن. They help them get to appointments and understand the things that we are asking them to do. بهشون کمک میکنن که به اون قرارهایی که باید برن برای پر کردن فرم‌هاشون برن و بهشون کمک میکنن تا اون چیزایی که ما ازشون میخوایم رو متوجه بشن. They weep with them when they get their first no from the government that says they can't stay. باهاشون همدردی میکنن زمانی که دولت بهشون میگه که اونا نمیتونن اینجا بمونن و رد میکنن درخواستشون رو. They encourage them as we seek to do appeals. و تشویقشون میکنن که دوباره درخواست پناهندگیشون رو دوباره اعلام بکنن. And they celebrate them with them when they get a yes. وقتی که هم که جواب بله رو میگیرن از دولت با اونها جشن میگیرن و با اونها شادی میکنن. About 70 to 80% of the people that we help get a yes. حدود 70 تا 80% افرادی که ما باشون کار میکنیم جواب بله رو از دولت میگیرن. Sometimes it takes 2 to 5 years. گاهی اوقات بین 2 تا 5 سال زمان میبره. But it's far better than getting that no and being sent back. اما این خیلی بهتر از اینه که جواب نه رو اول بشنن و بخوان به کشورشون برگردن. The research shows that without help from organizations like ours, تحقیقات نشون داده که اگه از سازمان‌های مثل ما کمک نگیرن people would only have a success rate of about 30%. این افراد ممکنه در حدود فقط 30% بتونن موفق بشن. What we do matters. پس واقعا کاری که انجام ما میدیم واقعا براشون موثره. A big part of the reason that we are successful is because of what we do in community building. و کار خیلی بخش عظیمی از کاری که ما انجام میدیم و باعث میشه که ما موفق باشیم کارهایی که ما در سازمان‌ها و آپارتمان‌های کامیونیتیمون انجام میدیم. We do things like a picnic and a Christmas each year to help them realize they're not alone. ما جشن‌های کریسمس رو میگیریم اینکه
اونها رو به پیکنیک‌هایی می‌بریم که تشخیص بدن که تنها نیستن اینجا. We help them get connected to support groups, faith groups, whatever they need in order to feel like they are belonging. بهشون کمک می‌کنیم به گروه‌های خاصی که حمایتشون بکنه وصل بشن به گروه‌های که از طریق ایمان تقویتشون بکنه که حس بکنن که تنها نیستن. We try to find ways to help them also be able to contribute. و بهشون کمک می‌کنیم که کاری بکنن که بتونن خودشون هم مؤثر واقع باشن. We don't treat them like they are less than us and that they don't have things that can't help us here. و به اونها اینو نشون نمیدیم که اونها کمتر از ما هستن و نمیتونن کاری بکنن که مؤثر واقع باشن و خودشون رو جزئی از گروه ما ندونن. We treat them as equals. بلکه اونها رو مثل خودمون باشون برخورد میکنیم. And then we do education in the community or like this. و بعد هم در این گروه ها یک سری امکانات تحصیلاتی رو فراهم میکنیم. To help people see the whole story of somebody's life. و مشخص میکنیم و شرایط رو قرار میدیم که تمام افراد زندگی کلی این پناهنده ها رو ببینن. That they are not just a refugee, that they are a person who has something to offer and needs us to welcome them. و نشون میدیم که اینها فقط یک پناهنده نیستن بلکه یک شخصی هستن که یک داستان زندگی پشت سرشون هست و واقعا افرادی هستن که لیاقت پذیرا بودن رو دارن. Our primary mission is to welcome and support refugee claimants in our community. و هدف اصلی ما اینه که این افرادی رو که به عنوان که درخواست برای پناهندگی رو میکنن پذیرا باشیم و اونها رو حمایت کنیم در بین خودمون. Our vision, most of the people we work with are in the Waterloo region, but we actually work with people from Toronto through to London. بخش اول از افرادی که ما باشون کار می‌کنیم در واترلو هستن، اما خب ما از افرادی رو هم از تورنتو و شهرهای دور و بر باز داریم دریافت می‌کنیم. We want them to experience welcome, compassion, inclusion and justice. و هدفمون اینه که اونها ترجمه بکنن اون مهمان نوازی ما رو و اینکه خودشون رو جزئی از ما بدونن و عدالت براشون برقرار بشه. Sometimes that puts us in a very awkward place with our government. و گاهی اوقات باعث میشه که ما خودمون در شرایط خیلی بدجور و عجیبی با دولت خودمون قرار بگیریم. Right now there's an agreement between Canada and the United States called the Safe Third Country Agreement. در حال حاضر یک قرارداد بین کانادا و آمریکا بسته شده بین Safe Third Country Agreement. که به عنوان یک کشور سومی که امنیت درش باشه اسمش هست. It basically requires that a person make a claim in the first safe country they come to between the two countries. و این شامل اینه که اون فردی که به عنوان پناهنده میاد درخواست پناهندگیشو در اولین کشوری که احساس امنیت بکنه اعلام بکنه. What our government fails to understand is that safety is not about the name of the country. اما خب متأسفانه چیزی که دولتمون متوجه نمیشه اینه که امنیت فقط راجع به امنیتی نیست که در کشور اونها برقرار باشه. It's about whether they are a citizen or not, is safe in that particular country. و ربطی نداره به اینکه از چه کشوری میان، بلکه به این ربط داره که آیا این امنیت در اون کشوری که به عنوان سیتیزن به عنوان مقیم هستن آیا برقرار هست یا نه. Everyone that we work with was a citizen of their country and they were not safe there. همه افرادی که ما باشون کار می‌کردیم افرادی بودن که به عنوان شهروند و مقیم کشور خودشون بودن اما احساس امنیت در اون کشور نمی‌کردن. So it is a very difficult thing to say to a country you are not safe for somebody. و برای همین خیلی سخته بیان این که شما به عنوان یک مقیم در کشور خودتون احساس امنیت و راحتی نمی‌کنید. And so when we seek justice, sometimes that means that we're asking our government to call a country not safe. وقتی که ما دنبال عدالت می‌گردیم، وقتی که ما بخوایم به کشور خودمون بگیم که کشور اونها رو یک کشور ناامن اعلام بکنه. I grew up in Canada. من در کانادا بزرگ شدم. Canada has not been safe for certain groups of people my entire life. کانادا واقعا به عنوان یک کشوری که امن باشه برای یک گروه خاصی نبوده. So it can't be about politics and perception. این فقط ربطی به دولت و یک سری گروه‌های خاص نداره.
It has to be about each individual person that matters. بلکه مشخصا برای هر فرد خاصی توی این کشور زندگی میکنه باید مورد توجه قرار گرفته بشه. So part of my personal job is to maintain good relationships with our MPs. بخش اعظمی از کاری که من انجام میدم اینه که یک رابطه خیلی خوب و نزدیکی رو با افراد دولتی داشته باشم. Because sometimes I have to ask them to intervene on a particular person's situation. برای اینکه شخصا باید از اونها بپرسم و از اونها درخواست بکنم که شخصا مداخله بکنم برای افراد خاصی که درخواست پناهندگی دادن. So far, so good. تا به حال که خوب پیش رفته همه چیز. 3 things that you need to know about our particular work. One is we are totally donor funded. سه تا چیزی که راجع به کاری که ما انجام میدیم باید دونسته بشه اینه که ما واقعا اهدا کننده هستیم به عنوان یک سازمان. Unlike government-assisted and private-sponsored refugees, our government does not want to be seen to be helping the refugee claimant. برعکس دو گروه اول که راجعشون صحبت کردیم که از طریق دولت یا از طریق اسپانسر حمایت می‌شدن، دولت ما ظاهراً دوست نداره به افرادی که شخصاً درخواست پناهندگی می‌کنن کمکی چیزی بکنه. So that means we're not eligible for any support from the government for the work that we do. یعنی به این معنیه که ما ظاهراً شامل هیچ کدوم از کمک‌های دولتی برای افرادی که درخواست پناهندگی میدن نیستیم، شامل این کمک‌ها نیستیم. I'm actually okay with that. من با این مسئله مشکلی ندارم. Because I don't think God's work should be provided for by the government. بخاطر اینکه فکر می‌کنم کاری که خداوند انجام میده نباید به وسیله دولت حمایت بشه. God's work is a raising up of His people to do His mission. بلکه در واقع کار خداوند کاریه که بخواد جلال پیدا بکنه با بلند کردن افرادش که اون هدف اون کار عظیمش رو انجام بدن. So when we keep the government out of it, we get to do God's work. برای همین وقتی که ما دولت رو جدا بکنیم از کاری که انجام میدیم، بنابراین داریم کار خداوند رو انجام میدیم. But it's also a walk of faith. و همینطوری قدم‌های ایمانی که ما داریم برمی‌داریم. Because we're not always guaranteed that God's people will give. برای همین به خاطر همین همیشه ما گارانتی رو نداریم که آیا کاری که انجام میدیم مورد قبول واقع میشه یا نه. There are many demands being asked of God's people. خیلی درخواست‌ها هم هست که ما در انتها داریم برای کاری که انجام میدیم. But this one is a life and death one. اما واقعا این مرگ و زندگی که ما داریم باش دست و پنجه نرم می‌کنیم. And so if you have opportunity in your community or even directly with MCRS, we would ask you to consider helping either groups here or MCRS because the stakes are high. Somebody could end up being deported back to the very thing they tried to run from. و واقعا درخواست می‌کنم که اگه شرایط کمک رو دارید به اینجور افراد، اینکه شرایط کمک رو دارید به گروه MCRS، ازتون خواهش می‌کنیم که به ما کمک کنید چون که واقعا پیش میاد موقعیت‌هایی رو که اینجور افرادی که واقعا باید اینجا بمونن به کشور خودشون دیپورت میشن و برمیگردن. Second is our work is time sensitive. و چیزی که برای ما دومین موردی که مهمه اینه که ما زمان محدودی رو داریم. As I said earlier, our border claim has 15 days to get submitted. همونطور که گفتم اونایی که در مرز اعلام پناهندگی میکنن 15 روز برای پر کردن درخواستشون وقت دارن. That's from the time somebody crosses the border to the time when all the legal stuff is submitted to the government. از زمانی که مرز رو رد میکنن تا زمانی که تمام مدارکشون به دولت ارائه بشه. That's 15 days, not 15 business days. 15 روز هست، نه 15 روز بیزینسی و کاری. So we work hard no matter what. پس ما خیلی کارمون زیاده برای این جور افراد. And we never say no to somebody who shows up and tell them to come back later. ولی وقت بهشون نمیگیم که شما برید و بعدا برگردید، ما زمانی برای شما نداریم. Because there is no later for them. به خاطر اینه که هیچ زمان بعدی برای اونها وجود نداره. It's also important that everything that we do supports all the other steps in the process. و همینطور خیلی مهمه که هر کاری که ما انجام میدیم مراحل بعدی کار پناهندگی رو یه جوری حمایت بکنه. Any mistake made at the beginning can come back later and turn out to be a no for somebody. و هر اشتباه کوچیکی که ما توی این پروسه انجام بدیم ممکنه جواب منفی رو در انتها به اون افراد بده.
So we work hard to be consistent, to stay on top of things, to be aware of the laws and the changes, so that we don't risk being the reason they get a no. برای همین ما باید خیلی سخت کار بکنیم تا تمام چیزها رو دقیق و مشخص انجام بدیم، تا مشخصا تمام قوانین رو که مرتب عوض میشن رو بدونیم تا اینکه باعث نشه که جواب منفی به کسی که واقعا لایقش نیست داده بشه. We could ask, what is it like when no one understands what they are experiencing? واقعا خیلی مهمه بدونید که چجوری باید مطرح کنیم برای افرادی که به عنوان پناهنده میان که بفهمن که چه چیزی رو واقعا تجربه کردن. The same as what it's like for any of us that are misunderstood when people don't understand our experience. واقعا اینو میتونیم درک کنیم وقتی میخوام چیزی رو توضیح بدیم و افرادی که مخاطب ما هستن منظور ما رو متوجه نمیشن. But add in isolation, judgment, and rejection. با قضاوت‌های اشتباهی که ممکنه مردم بکنن و با وقتی که رد میشیم بر فرض مثال. They deal with myths that they are not safe, they'll take my job, they won't respect my culture, they're lying to beat the system. وقتی که احساس امنیت نمی‌کنن، مشکلاتی که باشون دست و پنجه نرم می‌کنن، وقتی که احساس امنیت نمی‌کنن، وقتی که کارشون رو ازشون می‌گیرن، وقتی که به فرهنگشون احترام نمی‌گذارن، که یک جورایی حس می‌کنن که در سیستمی که قرار می‌گیرن دروغ زیاد می‌شنون. At MCRS we don't ask these kinds of questions. در گروهی که ما هستیم و کار می‌کنیم MCRS ما این سوال‌ها رو نمی‌پرسیم. We don't decide if someone has a good claim or not. تصمیم نمی‌گیریم که درخواستی که یک نفر میده درخواست خوبی هست یا بدیه. We help them no matter what. بلکه به اونها کمک کنیم تحت هر شرایطی که باشن. And we don't treat them like they're not safe or that they're going to take something from us. ولی وقتی اونها رو باشون برخورد نمی‌کنیم مثل کسی که در پیش ما امنیت ندارن که میخوان از ما میخوان چیزی رو بگیرن. Most of all, we don't worry if they don't understand our culture. نگران این نیستیم که اونها فرهنگ ما رو متوجه نمیشن. We had 25 different countries together for our Christmas party. 25 که ما افراد رو از 25 کشورهای مختلف داشتیم که در جشن کریسمس با ما بودن. We are a place that celebrates culture, not afraid of losing our culture. و جایی بود که در اونجا ما جشن می‌گرفتیم فرهنگمون رو و ترس نداشتیم که داریم فرهنگمون رو از دست میدیم. At MCRS, we believe the process, as hard as it is, works most of the time. So we focus on welcoming and giving reasons to hope. در MCRS ما به این مسئله اعتقاد داریم که درست کاری که انجام میدیم خیلی سخته اما در بیشتر مواقع کار میکنه. برای همین ما برای پذیرا بودن از این افراد خیلی توجه میکنیم و خیلی دلایل خوبی هم برای امید دادن به اینجور افراد داریم. If you go to this group, you can see the process on your own. You can look it up and see that it's very challenging. اگه به این وبسایت برید میتونید خودتون پروسه کار ما رو ببینید و اینکه چقدر مشکلات سر راه ما قرار داره. Oh, never mind. There we have it. البته اینجا ما داریم بخشی از این وبسایت. That's what we do. این کاری که ما انجام میدیم. Any questions? کسی سوالی داره؟ In terms of the number? Number of years. No, just I want to know the year that it's included. So she's asking if some apply for a refugee this year, but you said it takes about 2 to 5 years. Because it's the end of the year now, so it will include 2017 or 2018. So if somebody were to come to our office tomorrow morning, it would be 2017, but it'll be a minimum probably of 2 years before they even get a hearing. سوالی که خواهرمون پرسیدن این بود که اگه فردی برای پناهندگی اقدام بکنه آخرهای سال 2017 آیا شامل 2017 میشه یا 2018 و ایشون جواب دادن که فردی که بر فرض مثال فردا اپلیکیشن فرم رو شروع کنه پر کردن 2017 شامل 2017 میشه، اما خب تقریبا 2 سال طول میکشه تا بخواد اولین جواب رو برای دادگاه بشنوه. Where are they going to find you? Where are you going to find me? Yeah. No, they'll find you. Oh, yes. Yeah. They find us. How?
The The referred, person is a refugee come to Canada. yeah, they're referred either by people at the border, the border guards, or by others that know who we are. خانم پرسیدن که این جور افراد چجوری میتونن سازمان شما رو بشناسن و ایشون گفتن که در افرادی که در مرزها هستن در فرودگاه‌ها این جور افراد رو به ما وصل می‌کنن. ازشون بپرسید برای اونایی که قبول شدن و خانواده‌شون که نیستن اینا خدماتی میکنن انجام میدن یا نه؟ So he's asking for those who got approved already, but their family members are not with them. So are you doing any specific things for these people or no? So for people whose families aren't here yet? Yes, yeah. Yeah, that goes back to the community building piece where we stay with them until the family is here. ایشون میگن که تنها کاری که ما بهشون میکنیم اینه که همراهی باشون میکنیم و یه جوری بهشون یک مکان‌هایی رو میدیم که احساس تنهایی نکنن تا زمانی که خانواده‌هاشون پیششون برگردن. So we're checking in with them, we're seeing if they have a job, they're helping with permanent residency, we're making requests to the government to get the family here, we're doing everything we can to speed up that process. میگن که یک سری درخواست‌ها رو برای فرض مثال اقامت دائم برای خانواده‌هاشون میتونن بهتون کمک بکنن که فرم‌هاشون رو پر بکنن این جوری این شرایط زمانی رو کمی سریع‌تر بکنن. درخواستی نمیتونن از گورنمنت داشته باشن که مثلا کمکی میتونن بکنن برای تایمش زودتر بشه. He's asking if you can do a specific things, for example, asking government to speed up the process of waiting. If the family is in imminent danger and we can prove that, then we can get a ministerial direction. But otherwise, there's so many people waiting that we have to wait in line. یعنی که اگه واقعا خانواده‌تون در شرایط خیلی سخت خطرناکی هستن میتونین شخصا با دولت صحبت بکنین و اگر نه خب افراد زیادی مثل شما هستن که منتظر هستن و بعد مسیر قانونیش طی بشه. میشه دوباره آدرس وبسایتشون رو She's asking if she can see the address, the website, or she can write it down, the website. I'm aware of the time. I think we need to finish, but I will be available for a bit after if you like. که زمانی که تقریبا داره تموم میشه اما خب من همچنان هستم در خدمتتون اگه سوالی چیزی داشتید. I want to thank you for being a people that loves God and knows that God loves people. And I thank you for sharing with you how God is using us to share that love. واقعا خیلی خوشحال هستم که در بین افرادی هستم که خداوند رو دوست دارم و میدونم که خداوند چجوری شما رو دوست داره و اینکه و خوشحال هستم به عنوان شخصی که تونستم بگم که چجوری خداوند داره از ما استفاده میکنه برای اینکه محبتش رو به بقیه نشون بده. آمین.